یکی از مهمترین مسائل شب قدر این است که این شبی است که همه فرشته ها با سلام الهی محضر ولی الله الاعظم نازل میشن و این نزول بدون اذن پروردگار ممکن نیست و اگر کسی بخواهد به محضر آن حضرت چه به صورت ظاهر که بسیار کار شاقی است و چه به صورت باطنی و قلبی اون هم بسیار کار مهم و جدی است، باید اذن پروردگار رو داشته باشد، خدا او رو معزون بدارد که مشرف بشود محضر اون حضرت، ولو به قلب، ولو با توجه قلبی، ولو با نگاه قلبی، ولو با دیده دل، ولو با گوش دل صدای نازنین او رو بشنوه. این اذن پروردگار رو بخواد و اذن پروردگار کجا به انسان گناهکار خواهد رسید؟ کجا انسان گناهکار چنین اذنی رو خواهد یافت؟ مگر اینکه پشیمانی قلبی، تصمیم جدی بر ترک گناه و در فرصتی که در اختیار داره تمام همت خودش رو بر اطاعت و پیروی فرامین الهی مصمم کنه و عازم باشه و آنچه میتواند عمل صالح. وقت اینجاست که التائب من الظن کمن لا ذنب له، بله اگر توبه او رو پذیرفتن گویا گناهی نکرده، پاکیزه شده.